باشه بریم. چی شده؟ خبر مرگت شده. یعنی چی؟ ببین رفتن. بابا به سختی اجازه داده بود، الان چطوری خرید بریم آخه؟ چی شده؟ مشکلی پیش اومده؟ ما مشکلمونو چرا باید به تو بگی؟ شاید براش راه حلی داشته باشه. خودمون برای مشکلمون راه حل پیدا میکنیم. متشکرم، از اینجا برید. باشه. هر طور راحتیم. تو چرا اینطوری باهاش حرف میزنی؟ اون بیچاره میخواست کمک کنه اما تو دعواش کردی. بهادر. بله آقا. مکانیک چی شد؟ بالاخره میاد یا نه؟ داشتم میرفتم دنبالش. راستش نیلم خانم و گیتی خانم داشتن میرفتن خرید. منم گفتم که میرسونمشون، چون اون یکی ماشین و فردوس خانم بردم. آها که اینطور. پس شما دوتا باهاش برین دیگه. خیلی ممنون داداش بهادر. امروز به خاطر شما نقشه های ما خراب نشد و نجات پیدا کردیم. گیتی تو هم تشکر کن دیگه. تو یکی ساکت باش. ولش کن زفر، ولش کن. چی شده پسرم؟ ماما الکی شروع به کتک کاری چطور جرأت کردی دست روش بلند کنی؟ خجالت نمیکشی؟ چی شده؟ زفر چی کار کرده؟ آبجی ببینین، زفر نوفل و کتک زده. داشت بیادبی میکرد، شعور نداره، به هم فحش داد. منم خواستم آدمش کنم. دروغ میگه، من اصلا فحش ندادم. گرفت الکی منو زد. دروغ میگم؟ ها؟ دروغ میگم؟ عجبا. ببین تربیت این بچه رو. چطور با داداش بزرگش حرف میزنه؟ چی شده تو این خونه؟ چه خبره؟ من که میرم اتاق خودم. هر وقت ببینی دعواست. خونه است یا بازار ماهی؟ شورشو در آوردین. برید خاله، یه روزم از این بازار ماهی خلاص میشید. آبجی من میدونم که نوفل فحش نمیده و این زفر میره و میاد اینو اذیت میکنه، بعدش هم تهمت میزنه. مگه زفر عقلشو از دست داده؟ دیوونه شده که دست توی لونه زنبور بکنه؟ نوفل با من بیا آشپزخونه تا برات سیب زمینی سرخ کنم. مامان، گیتی و نیلم پیداشون نیست. چرا؟ با اونا هم میخوای کتک کاری کنی؟ تو آداب نداری؟ نمیتونی جلوتو ببینی و بری؟ مگه من چیکار کردم خانم؟ خودت جلوتو نمیبینی داری به من تهمت میزنی؟ من تو رو بهادر خدای من داره چی کار میکنه؟ جلوشو بگیر. باید از اینجا بریم یالا. چطوری بریم؟ با این باید خونه برگردیم دیگه. ریکشا یا تاکسی میگیریم. یالا دختر بریم. انا حالیت میکنم. این پسر کجا موند؟ ببین یه ریکشا یا تاکسی میگیریم و با هم میریم خونه. بریم. داداش بهادر دستتون. چیزی نیست، خوبم. بریم. چه نیازی بود قهرمان بازی در بیاری؟ داشت اذیتتون میکرد. خب اینجا مردم کارشون اذیت کردنی، باشون دعوا کنی خودت تو دردسر میافتی. نتونستم تحمل کنم، اون عوضی دستتون رو گرفت. تو مگه برادرمی که نتونستی تحمل کنی؟ الان ما رو توی دردسر انداختی دیگه. الان به بابام چی جواب بدی؟ اون که میگه همش به خاطر من شده، نه من بیرون میرفتم و نه این اتفاق میافتاد. به سختی تونسته بودم ازش اجازه بگیرم. نگران نباشید، آقا اقبال بهتون چیزی نمیگه. داداش بهادر یه کاری کنید، اول برید بیمارستان. دختر تو دیوونه شدی؟ برید بیمارستان. بی سر و صدا میریم خونه. مگه نمیبینی داره از دستش خون میره؟ کی گفته بود که قهرمان بشه؟ گرفتاری شدی. الان نبینم بری به بابا چرت و پرت تحویل بدی. اولش هم گفتم خانم نگران نباشید.
آره خونه بریم میفهمیم چه بلایی قراره سرم بیاد. زود باش بیا پایین دیگه. چرا نشستی؟ نیلم عجله کن دیگه. بیا. نفیسه؟ بله. بله. بهادر چاقو خورده زخمی شده. اما اون که نیلم و گیتی و اون دوتا خوبن. بالا توی اتاقشون هستن. پسر توی حیاط بیهوش شده. ابوذر نایم بردنش بیمارستان. چی شده؟ بهادر چاقو خورده و زخمی شده. خیلی که آسیب ندیده. زخمش چطوره؟ بازوش زخمی شده. خیلی خون از دست داده. داداش ببینم شما به خانوادش خبر دادی؟ هنوز خبر ندادم. داشتم فکر میکردم حال بهادر بهتر بشه بعد با باباش تماس بگیرم. بیچاره خودش مریض توی خونه است. هم خودش نگران میشه و هم خانواده‌اش رو نگران میکنه. خیلی پسر خوبیه. با مسئولیت هم هست. من نگران اینم که همه تدارکات عروسی رو اون انجام میداد. خانواده شوهر فریه تماس گرفتن و جمعه دارن میان اینجا. الان نمیفهمم چطوری به همه کارا برسیم. نگران نباشید. انشالله هممون به کارا میرسیم. خوبه. وای خدای من، چی شده پسرم؟ چی شده؟ هیچی، چیزی نیست مادر، من خوبم. دستتو به این بزرگی باندپیچی کردی میگی چیزی نیست؟ به چیزی نیست خاله، دعوا کرده وقتی داشته یکی رو کمک. دعوا کردی؟ با کی؟ اینطوری هم که میگه نیست مادر، نگران نباش. یه درگیری معمولی بود، خواستم به یکی کمک کنم، بعدش اینطوری شد. همین. جوری که داداش بهادر اون پسری ولگرد و کتک زد و باهاش دعوا کرد و جلوی عمو هم حرفو عوض کرد، از این چی میشه فهمید؟ از اینو میشه فهمید که بهادر یک کارمند وفاداره و تمام. من فکر میکنم تو قلب داداش بهادر برای تو یه احساس خاصیه. لطفاً نیلم، این نظرات مزخرفتو پیش خودت نگه دار. مگه فقط بهادر تو این دنیا برای من هست؟ داداش بهادر هم جذابه هم خوش هیکله. اگه درسش نصف نیمه مونده چه اهمیتی داره آخه؟ درسشو میتونه ادامه بده دیگه. و ثروت امروز پیش ماست، فردا پیش اونا. آره کاملا درست گفتی. فردا پیش اون ممکنه باشه اما امروز پیش ماست. تو چرا یه کاری نمی کنی نیلا؟ تو با بهادر ازدواج کن دختر. من چرا باید با آدمی ازدواج کنم که از قبل یکی دیگر رو دوست داشته؟ آبجی این وقت شب بیداریم؟ آره دیگه. اومده بودم در رو چک کنم که یه وقت کسی در رو باز نذاشته باشه. ای بابا، پس این خدمتکارا کجا هستن؟ والا هیچ کس اهمیت نمیده. من کار هر شبم همینه. وقتی همه میخوابن میام همه در و پنجره ها رو چک میکنم که کسی در رو باز نذاره. آبجی شما مواظب سلامتی خودتون باشین. نگران نباشید. برید استراحت کنید. من میبینم. برید. چشم داداش جان. من جلوی داییت ازت تعریف میکنم و میگم بچه سر به راهیه، اما تو منو جلوی همه همیشه خجالت زده میکنی. میفهمی؟ نگران نباشید مامان، خجالت زدتون نمیکنم. دیشب تا نصف شب کجا بودی؟ بهتون که گفته بودم با دوستم درس میخونم. به بهونه درس خوندن شبا تا نصف شب ول میگردی. فکر کردی من نمیدونم؟ پسر عروسی فریحه است. توی خونه عروس 1000 تا کار هست. یه ذره تو کارهای خونه سهم بگیر.
از اقبال و منور یاد بگیر، همش جلوی چشم داییتن. خودتو یه خورده نشون بده. چرا؟ چه نیازیه پیش چشم اونا باشم؟ ببین پسرم چی میگم. کاشکی نیلمو از منور برای تو خواستگاری کنم. چی؟ آره. اون نیلم دیوونه است، اصلا هم ازش خوشم نمیاد. چرا؟ مگه چه عیبی داره؟ دختر خیلی خوبیه. البته منم از مامانش اصلا خوشم نمیاد، اما بالاخره برادرزاده خودمه. شما یه برادرزاده دیگه هم دارین؟ کی؟ اون گیتی. آره. اگه یه دفعه دیگه بفهمم اسمشو سر زبونتو بردی، نه اون خودشو، نه اون مادر واقعیشو، نه اون نامادریشو. مامان، من که نمیخوام با مامانش ازدواج کنم، من گیتی رو میخوام. خفشو ببینم. مگه اینجا صف دخترها ریخته که هی میگه از این خوشم میاد از اون خوشم نمیاد؟ حرف منو با دقت گوش کن. از همون خوشت میاد که من ازش خوشم میاد. منور رو ببین، هم پلیسه، هم مقام خوبی داره. وقتی هم درس تموم بشه یه جای خوب برات کار پیدا میکنه. اما اقبال چی؟ یه آدم بازنشسته است، مشغول زمینداریه، فرداش هم معلوم نمیشه چی میشه. آخه مامان، وقتی از نیلم خوشم نمیاد چرا بهم زور میگین؟ باشه دیگه اینقدر نق نزن. بلند شو دست و صورتتو بشور، لباستو عوض کن، جلوی چشم اقبال برو ازش بپرس اگه توی عروسی کاری چیزی هست بهت محول کنه. فقط بلدید صبح تا شب چاپلوسیشو بکنید. آره. تو این خونه اگه زندگی میکنی، نون و نمکشونو میخوری، اونجا یه ذره چاپلوسی هیچ اشکالی نداره. پاشو پسرم. آفرین. مامان چرا بهم زور میگی؟ ولم کن سر صبح. تو مشکل چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میری عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. شانو اینجا رو تمیز کردی، برو اونور. داری چی کار میکنی؟ من خونم لاک میزنم. ببین خوشگل شده؟ به چی اینقدر زل زدی؟ مگه قبلا ما رو ندیدی؟ من چه نیازی دارم به دخترای بیکار و احمقی مثل تو زل بزنم؟ من با دخترای زیبایی دوستم که شما دوتا جلوشون هیچی نیستین. به به، پس آقا با دخترای خوشگل دوسته. به نظر میرسه اون دخترای خوشگل کورن. میخندید نه؟ بفرما. خب وقتی جوک میگی میخندیم دیگه. حالا شما بگید کجا دارید میرید؟ میرم پیش دایی اقبال. حرف از دخترها میزنه و ملاقات پیش داییش میره. حتما اونا رو توی شیشه نگهدار ترک نخوره. تو با من زبون درازی نکنی به نفته. مامانم راست میگه. مادر تو زن زبون درازی بوده. منو ببین، یه کلمه یه دیگه بگی دندونتو میشکنم. چرا؟ عصبانی شدی؟ واقعیت دیگه. این زبون درازی از مامانت به ارث بردی نه؟ اون دهنتو ببند وگرنه چی؟ میخوای مثل مامان بدکار؟ کار خوبی نکردی. ظفر کسی نیست که فراموش کنه. تاوان این سیلی رو خیلی بدجور پس میدی. بریم. خدا لعنتش کنه اون دختر رو. چطور تونسته رو پسر من دست بلند کنه؟ فقط به خاطر شما و دایی کاری نکردم، وگرنه همونجا میکشتمش. خوب کاری کردی.
من الان با اقبال حسن حرف میزنم، اون حساب این دختر رو میرسه. به کسی چیزی نمیگید. چرا؟ چون این سیلیو به من زده و خودم انتقامشو میگیرم. دختره از هیچی نمیترسه ظفر؟ نکنه بازم یه بلای سرت بیاره. که اینطور؟ همچین آدمای نترسی و میدونم چطور بترسونم. فقط هرچی گفتم همون کارو کنید. لازم نیست به کسی چیزی بگید. همین. زنده داشت برنج دم کشیده یه سر میزنین؟ آره. چی درست میکنین؟ برنج با گوشت گوسفند، خورش مرغ و کباب مرغ، کباب گوسفند و دسرم فرنی. همین؟ مگه کمه؟ خانواده شوهر فریحه میاد. تو میپرسی مگه کمه؟ شما بگید دیگه چی لازمه درست کنیم، ما درست میکنیم. شاکره و شانو کجان؟ شاکره حالش خوب نبود و شانو هم به همه کارا نمیرسه. شما به من بگید، هر چی بگید درست میکنیم. افغانی پلو، کوفته نرگسی، حلیمم که لازمه. میز باید پر از غذا باشه. ببینم مگه اینجا هتله که هی غذا سفارش میدن؟ زنده شما چرا به حرفای مزخرفش گوش میکنین؟ دوتا خواهرش خودشون کاری نمیکنن، فقط به ما دستور میده. این شام خیلی مهمه. نمیخوام اوقات تلخی داشته باشیم. کوفته درست میکنم. برنج. بفرمایید. خب جاوید، خانواده همه خوبن؟ زن و بچه‌هات همشون خوبن؟ خدا رو شکر خانم جان، دعاگوی شما هستن. من تا چند دقیقه دیگه تماس میگیرم. باشه؟ راستش خانم جان، آقا سمیر خیلی به آقا حبیب شبیه هستن. درست میگی جاوید جان، هر کسی اینو میبینه همینو میگه. اما یه چایی برام میاری لطفاً؟ چرا که نه، همین الان یه چای داغ میارم. خیلی خسته شدم. جاوید خونه رو خیلی تمیز نگه داشته. خوبی خدمتکارای قدیمی همینه. سلام علیکم. علیک سلام دخترم، حالت چطوره؟ من خوبم، شما چطوری؟ من کاملا خوبم ماشاءالله، چقدر زیبا شدی. ممنونم، بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. سفرتون راحت بود؟ آره خدا رو شکر، خیلی خوب بود. آره، خونه فامیلا اومدیم دیگه، معلومه که راحت میایی. سمیر، این چه حرفیه میزنی پسر؟ سلام علیکم زنده داشت. به به نسرین، علیک سلام، چطوری؟ خوبی؟ من خوبم، شما چطوری؟ منم خوبم، خیلی خوشحال شدم دیدمت. بفرمایید بشینین راحت باشین. علیک سلام. ببر عزیزم، زود باش. سلام علیکم. علیک سلام دخترم. نسرین، این نیلمه؟ بله. ماشاءالله چه زود بزرگ شد. بله، 2 ساله بود وقتی شما از اینجا رفتین. راستی نفیسه کجاست؟ اون با گیتیه، الان دیگه پیداش میشه. آها، داداش اقبال، اگه اشتباه نکنم دختر شماست نه گیتیارا؟ بله. خب کجاست؟ بستنی میوه خیلی دوست دارم، اما مامانم نمیذاره بخورم، زود مریض میشم. آره، اگه مامان گفته نخور پس نباید بخوری. نوفل پسرم، مامان صدا میزنه که شام بخوری. آقا بفرمایید شام حاضره. من داداش سمیر رو میبرم تو اتاقم، بیارین تو اتاقم لطفا. نه خیر، ببین همه با هم باید شام بخوریم. شما برید، ما 2 دقیقه دیگه میایم. بریم اتاقمو نشون بدم. بریم.
نوفل بیاین الان برقا دوباره میاد. اولین بار میبینم جن از روح میترسه. واقعا نیاز نبود انقدر زحمت بکشید. ما معمولا غذای ساده میخوریم. احسان و سمیر خیلی به رژیم غذایشون پایبندن. اما زن داداش امشب رژیم نداریم. خانوما خیلی زحمت کشیدن. نوش جان شوهر خاله احسان، بخورید ببینید مزهش چطوره. شوهر خاله؟ پسر به من نگو شوهر خاله، بگو احسان. منم میخواستم بهتون بگم شوهرمه. نه خیر، از این چیزا نداریم ها. والا داداش احسان، شما که حسابی دارید پذیرایی میشید. عمو جان داداش سمیر طبقه بالا جن دیده. کی پسرم؟ وقتی بالا تو اتاقم برده بودمش. کی اینطور؟ نه خیر زن داداش، شما نگران نباشین. توی خونه ما جن وجود نداره. گیتی بوده. زن داداش گیتی برای شما هم نیومد که. راستش امتحان داره درس میخونه. حالا یه چند دقیقه بگو بیاد، بالاخره مهمون داریم. نه اصلا اشکال نداره، بذارین دختر درسشو بخونه. بفرمایید زن داداش شروع کنید. احسان پسرم بفرما پذیرایی کن. صفحه چند بود؟ الان برقا نره لطفاً. خب زن داداش خیلی ممنون، خیلی خوش گذشت. شام بسیار خوبی بود. حالا انشاءالله شب حنا همدیگر رو میبینیم. انشاءالله. اما زن داداش برای حنا یه هفته‌ای مونده. در اون بین به هر چیزی نیاز داشتید حتما بهمون خبر بدید. حتما داداش اقبال، با شما تعارف نداریم. کاملا خونه خودتونه. خیلی خوش اومدین. بریم. ماما من گوشیمو داخل جا گذاشتم، میرم بیارمش. این پسرم خیلی بی‌حواسه. عیبی نداره. خیلی مهمونه گرسنه‌ای بودن. خانواده شوهر فریه خانم بودن دیگه. چه نیازی اینقدر روی سرمون سوارشون کنن؟ اینو دیگه از خودشون بپرسی. خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. تا امروز فقط زنجلیل شنیده بودم، امروزم با چشمای خودم دیدم. که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. نه از این نگرفتم. پس جن ما اومده غذا بخوره. به نظر میرسه ادب نداری که چطور با مهمونا حرف بزنی. انگار شما دکترای ادب دارین مگه نه؟ دکترا ندارم، اما لیسانسمو خیلی وقت گرفتم. طرز فکرتونم درست مثل سر و وضعتونه. کونه قدیمی. سمیر پسرم کجا موندی؟ آبجی هدیه‌شون خیلی قشنگ. آره قشنگ بود. خاله یه تیکه کباب بذار اینجا. چیزی شده؟ زفر تو چرا مثل گده ها جلوی مهمونا غذا میخوردی؟ انگار بهت غذا نمیدیم. والا شوهر شما رژیم داشت، ما نداریم. یکم از سمیر یاد بگیر. چقدر پسر با ادب محترم و با کلاس بود. با کلاس. والا خانواده شوهرت انگار تابلوی ادبن. منو با اونا مقایسه نکن. آبجی والا من از دست گیتی خیلی ناراحتم. خب یه چند دقیقه می اومد دیگه. گیتی رو ول کنید، به فکر نیلم باشید.
چرا؟ خیلی به سمیر نگاه میکرد. آره آبجی، این مورد راست میگه. منم بهش دقت کردم. هر لحظه میرفت پیش سمیر و غذا براش میکشید. انگار غیر از اون دیگه هیچکی ننشسته بود. دختر زرنگ میخواد جاریم بشه. تو اصلا نگران اون نباش. من برای اون راه حل دارم. والا اون که عروس ظفر من میشه. ایول، به خاطر عشق به خواهرتون پسرتون رو فدا کنید. هر چی که هست آبجی، من اصلا نمیخوام توی زندگی مشترکم مشکلی به وجود بیاره. چرا اینقدر نگرانی؟ در ضمن توی خونه یه دختر بسته دیگه. اما اون خاله صفیه، اونو چیکار کنیم؟ اون چه شده؟ الان دچار تصورات اشتباه شد. آبجی چه نیازی بود اینطور غذاهای سنگین بگین درست کنن آخه؟ من اینطور غذاها رو مگه بلدم درست کنم؟ مامان قصدش این بود زندویا رو اذیت کنه. حالا از کجا میدونست شما قرار اذیت شی؟ تو چرا نگران این چیزایی؟ اونا آدمای با کلاسن، پول دارن، خدمتکار تو خونشون دارن. و اگه نداشتن چی؟ اگه زنای خونه اونا مثل زنای خونه ما توی آشپزخونه کار کنن چی؟ چی میشه؟ آبجی نگران نباش دختر. احسان هست دیگه، خودش به مامانت توضیح میده. یالا اینا رو ببر، بگیر. الان دیگه استراحت کن. تو کجا میری؟ سر کار. یعنی چی پسرم؟ زخمت هنوز خوب نشده. چند روزی استراحت میکردی؟ اما پیش دکترم باید برم مادر. برگشتنی هم باید دارو بخرم. جشن عروسی دارن مادر. نمیتونم مدت طولانی مرخصی بگیرم. باید برم. بهادر پسرم، کاراشو میبینی؟ شاکره، چی درست کردی اینقدر تلخی؟ آب میوه ازت خواسته بودم، نه زهرمار. این کتابا رو جمع کنم. خیلی خوب. این چه بی‌تربیتیه؟ بی‌تربیت؟ بی‌تربیتیو که تو کردی. هنوز فراموش نکردم. فراموشم نکن چون حدت یادت بمونی. تو زبانت خیلی دراز نشده؟ این که مراعات میکنم و سکوت کردم معنیش نیست که سرکش بشی و هرچی دلت خواست بگی. خیلی مراقب باش. به نظر میرسه عقلتم از دست دادی. نه خیر، تازه عقلم سر جاش اومده. خیلی ممنون ازت، چون به خاطر تو این اتفاق برام افتاد. اگه بیشتر از این درمان میخوای پس من حاضرم. یه سیلی دیگه هم میخوای؟ به نظر میرسه تو منو دست کم گرفتی. حد خودتو بدون. اتفاقا برای تو بهتره که پا فراتر از حدت نذاری. واقعا؟ اگه از حدم فراتر برم چی؟ دستمو ول کن وگرنه جیغ میزنم. ولم کن. خدا رو شکر که اومدی. الان زخم دستت چطوره؟ خیلی ممنون، خوبه. که اینطور. من دارم میرم سر زمینا. منشی از صبح تا الان چندین مرتبه تماس گرفته. تو یه کاری کن، به مغازه مبل فروشی برو و هر وسایلی که آماده است رو با آدرس خونه احسان تو کراچی بفرست. حتما آقا. درسته. و یه سر به خونهشون بزن. اگه به کمکی چیزی نیاز داشتن حتما بهشون کمک کن. باشه حتما. خیلی خوب. مراقب خودتم باش. بابا من باید برم دانشگاه کارت امتحانمو بگیرم. من که سر زمینا میرم. بهادر تو گیتی رو دانشگاه برسون. میتونی رانندگی کنی؟ بله آقا، میتونم رانندگی کنم. خوبه. بابا من نمیخوام با این برم. چرا؟ چرا نمیخوای بری؟ من سر زمینا میرم. رانندم آبجینا رو خرید برده. پس کی تو رو ببره؟ من با تاکسی میرم. حرف اضافه نزن. هرچی گفتم همونو انجام بده. بهادر. بله. اینا برسون دانشگاه. باشه آقا.